ببکه گذاشت رفت هیچ یا چی بده میکسره کو ماشینا دولالا که هوای بد گذاشت رفت گفتم خونه رو میکردم مخی موندگیش اما بیتونا میریختک زور میشیدن پلشه فکر نکه از زمین کس خرزور خونه هوای که گذاشته سموز میرم اون پلا میگیرم شی تمام مایله که خیلی تلفن میکنم خیلی مایله اوه همینجا درد فقط صغیره درنم السلام علیکم نازل سوزه تینجه سلام تو نازل نازل راما شکر خدا شما خوبه تینجه خونه تینجه جیانو سوزه اما کی رو فایرات کنه اسفندیار هم اسفندیار نیست خونه دادو در جون او نه اسفندیار شو تو نه اوی فایرات کنه فهمیدم خو نیست ساعت کتی برو اومده نیست خونه ده چه نیست اینم خو نیستم بهش نیستم اسفندیار ها او نه من نه ترزه دیدم میگذاشتم دیدم شکی اسفندیار بود ما گفتم این تمیام اشاره کردم میخه اوی فایرات میکنه ای برادر نیست میگم خونه ده مردک نیسته تو یه روی روز دروغ میگه او دیدم میگم یانگا من اسفندیار رو دیدم ای ترزه دیدم من خیلی ایستادگی بود مرا نگاه کرد و دروغ من دویدم اومدم دیدشه او بایم شماره دی سلام علیکم تیجی سلامتی از راه کجا میگیرو که یک ساعت تر نگاه کرده کاتش 2 ساعت با بعدی 2-3 ساعت شما همه وقتیم کد یکم کنی یک قربان آقا نه گفت مونتاژ کردم صحنه رو مونتاژ کردم گفت بعد 10 minut میشم وای همین هازی وقتی مونتاژ کنی بگو شب رو مونتاژ رو بگو نخور روزانه دا مونتاژ کنی اکی شب برای شب روز برای روز برای مونتاژ میشه ولی دقیق ایستادگی که مگو 3-4 سنه را میگرفته هازی میویا گفت که 10 minut پس میشه میشم نه که 10 minut وای بدون 10 minut وای بدون نیم ساعت کویا بار دیگه زنگ اینا تاکسی دایم اینا اومده سام اینا لیفت دایم اینا لیفت فرو اومدم اینا سیلیاس گم شد شیب آیا دنبال اومد ما میدونی کو وای ترساندی ما در جا اکیدلی شما السلام علیکم اپای مهاجر شما بله باور که ما میدونی شما رو چا قشید گفته سمه السلام علیکم همین ایروز که شما برو اومده کمی ما شما رو گفت زیاده چند سوشید میکنم اینا خیرات دیدم همون گردش کو بهش سیتافور ما شما رو ایدم تو پویدا اومدم تو دقیقاً که ما شما رو قبل ما شما رو یافته دونگو به نهایت تینده باور که به قسم شما در حقیقت اپای مهاجر شما اپای مهاجر شما سلامت باشه ما گارین مخلص شما ای سر و پا ای دل ای قلب به نهایت اشد مخلص هر دی شما ما برای شما کو باور که نکنه که ما برای شما برای صحنه‌های شما لش پیدگیام میمونه برای شما زور باور کنه یک خیلی همه دلم نمونه برای خونگی من به اتاق اوچم هم علم مخلص شما من دیسکو شما کو ما دیسکو ما حتی کو در همه کیسه میگردم که برای میگم جو دیسکو کو تماشا میکنم یا یا سرعت مرم تو معلش بیا دادم قیمت هم اینا مرم با قیمت تماشا کردم یا سرعت خشیر ای خیلی با شما پیش من با شما پیش من نیو که نیو که جاله یک با کلانتر یک باید دیگه خیلی آره سه باور که ما شما بنیوهر میادور می یک جانت خانه رفته همین صورت نشان داد جان را اگر خوب پونه شو نشانتیم ترسته خمره شوخه دار ما باور برای شما مردگی میمونم براتون سلامت نشو جون من شما را هر روز در اینستاگرام میبینم سلامت باشه اپای مهاجرم میبینم در سایت شما میبینم در تمام شبکه‌های اجتماعی میبینم فیسبوک میدونی اینستاگرام چای اینستاگرام شما ما مخلص اشد نخو اینستاگرام شما ندارم من تو نمره تلفن تو میدونم اینستاگرام شما دلشاد اوفیسیال بله اوفیسیال دلشاد اوفیسیال من سایت شما رو پادشاه کردم هم یه چی میپرسم اکید دلشاد جون ما همین سایتی همین اپاجونی ما اینستاگرام داره اپای مهاجر اینستاگرام داره اینستاگرام کو نداره لیکن کارتای دوشنبه سیتی داره هوای پادشاه سک زنگ جان جانانا السلام علیکم زنگ جان دین جان و علیکم بر سلام در همین سحر دو با حوزی خیلی تبر بکنی ای چیه ای؟ آخی تورت آوردم تورت آوردم که تورتی مایدار میاری؟
زنکه چشمت گشنه آخه هر دمونده میرسم اوه مردکه فکرش کم اخته میکنی فکری گودکارا نمیکنی زنه جان آخه ساعت خطی آوردم که اونو در درخت خلدی نگاه سای بروی گودکو راست میگی باید که اوچم اومدگی همینجا یک دل اوچم بکشه چی؟ من میمردم در خشتامانم آخه من برای خشتامانم یک تورت کلون آوردم اونم بالای شفنه نای اینم برای او بخرم راست باید که خونه اگم همسویت بیا اگم مهمون بیا یک دل باید بکشه چی؟ وای می بد کردی زنک جان اونو در کخلی بالای استول هستن برای همسایه هم آوردم با چی به قطار تو بسیار آوردی؟ دلشاد دلشاد جان این نمیفهمه دلشاد ای بچه چی قفایرودت میکنم ها نمیگی گوشت وزبینه نه چیرن گوش مای خیموندا میره بینم میفهمم گور کاکا دسم مغولدا چی میگی ای تو گوه چو میکنی بدوا اوسو بیا ما تو دایگا پینیشتیاک دارو او چی میفهمم بیا همین تا بپر من تو رمی قفم دلشاد جان بپر اینا اومدم به یه بین اومدم آخی یه پیسک آخی گیجو رفته سی اومدی؟ گفتی بیا ترساندی سوز؟ میشه راما شما لازم تینجی سوز هم قفایرود میکنم نمیفهم یک گپی گفتم زورو دارم آخی گورو گفتم کو چی کدیسم گویمو یک گپی که هر دفعه میگفتم وعدت میکردم کو کیرا؟ ترا همو بخرسی چی؟ اوچم رفتم بزرگ رفتم؟ اوه کار؟ حوزی بزرگ رفتم این حوزی را خونه مونده هیچ کنیست هر دو ماه من حوزی خونه مو میریم فهمیده سی هم مقصدی مرا کی؟ مقصدی گم ما فهمیده سی هر دو ماه خونه مو ده هیچ کنیست اوتا اوچم رفت بزرگ هر دو ماه تو قیم در خونه دیمونه فهمیدم در کنی نه فرسته درمانش اوزی مای گوش کن اوزی میریم خونه مو هر دو ماه تو قاکه فهمیدی آخی مقصد ما دلشاد جان فهمیدم چی فهمیدی؟ تو بلایی کلت زور کار میکنه چی فهمیدی دلشاد جان؟ خیلی کرنگی کلمه خیلی میشه گو تسکو چی فهمیدی؟ گفتی کو تو چند بزرگ رفتگی های خای ولی ای بزرگ یکم چی میارن انا به هر منطقه میخریم